درود دوستان عزیز، امیدواریم روز خیلی موفقی و پشت سر بذارید. دازور علی هستم از کانال آموزشی فوق حرفه‌ای دازور ترنینگ. خدمت دوستان عزیز امروز هستیم با مباحث جدید، راهکارهای جدید و یک دستورالعمل‌هایی که انشالله بتونید انجام بدید و طبق این دستورالعمل‌ها کار پیش بره و هیچ گونه اشتباهی پیش نیاد. دوستان عزیز، به دلیل شلوغی شدید تلگرام و همچنین حالا پیامامون کمون بیش میشه، تلگرام به شدت شلوغ است، خواهش میکنم با من به صورت مستقیم در ارتباط باشید. شماره دازور علی بنده هستش 0933 0911 399. دوستان پس فراموش نکنید که به صورت مستقیم جهت هر سال، هر کار، هر نوع دستوری در حیطه دازینگ مستقیم با خود بنده در ارتباط باشید و تنها خط ارتباطی منم همین خط عرض کردم خدمتتون. بازم میگم 0933 0911 399. همچنین کانال تلگرامی اینا هم که دوستان دارن. دوستان عزیزم، خیلی مبحث هستش که باید توضیح داده بشه و پله به پله جلو بریم. دوستان عزیزم، یکی از چیزهایی که خواستم خدمتتون عرض کنم، یک مشکل اساسی که من طی این چند ماهی که خدمت دوستان هستم و حس میکنم و میبینم و هم لطف میکنم فیلم عکس میفرستن و میبینم چطوری مشکل دارن، همین مبحث نقطه زنی و عمق گیری هستش. ما میخوایم امروز این مبحث رو بازش کنیم، چند تا راهکار بدیم به دوستان که دوستان با اون درایتی که دارن بالاخره چند تا تکنیک پشت سر همه، حالا یکی از این تکنیک ها را اجرا کنن. انشالله یکیش که فوق العاده جدید هستش، این تکنیک عمق زنی که امیدوارم مورد تایید دوستان قرار بگیره و دوستان لذت ببرن، چون سخت واقعا. اینی که آنتن چپ رو بذاری روی هدف، آنتن راست بالای سرت باشه، یکی از پیچیده ترین عمق‌گیری های توی تاریخچه دازینگ هستش که شما هم مسلط میشین، شما هم به حدی انشالله با دقت میزنید که هر بیننده یا هر کسی یا محو خودش میکنه. ولی دوستان عزیز دقت کنید و با حوصله باشید تا رعایت کنید نکات کلیدی ها و به هدف بزنید. هیچ وقت هم در بدو و ورود، ببینید منطقه اسروشه، این منطقه نامی ما اینجا رو بهش میگن سرزمین کلی زر. به صورت تصادفی مردم اینجا اشیاء باستانی پیدا میکنن، به صورت تصادفی حین شخ زدن در چیز، حین بالاخره تفریح. حالا اینجا دیگه اوج تمدن زاگرس هستش و خیلی از تمدن‌ها خیلی از تمدن‌ها رو به چشم خودش دیده. دوستان عزیز دقت کنید، با حوصله باشید و فوق‌العاده خوب عمل کنید که مشکلی پیش نیاد. دوستان عزیز، در بدو و ورود به یک منطقه باستان این یک نصیحته، بلا فاصله سعی نکنید اطرافا که نگاه میکنید حالا تپه باستانی میبینیم. الان جلومون اگه دقت کنید یه تپه باستانی در بالا دست درخت هستش، مشخصه، یعنی با توجه به تنه درخت مشخصه که تپه بسیار جالبی هستش و سازهای خشتی بسیار عجیبی هم از اینجا بیرون. حالا ما میریم رو مبحث عمق‌گیری و نقطه زنی. تحت هیچ شرایطی عجله نکنید دوستان، عجله اصلا تو دازینگ جایی نداره. شما وقتی دازینگ دستت میگیری از خونه میزنی بیرون، یعنی از همه چی بریدی، نمیدونی پسر کی هستی، نمیدونی اصلا بچت اسمش چیه، نمیدونی اصلا تمام، اصلا آیا پیاده ای تو آسمونی، خلبانی، نمیدونم نانوایی، آقا مثل من آدم بیکاری هستی. خب در هر صورت بالاخره باید همه چی ها خدمت دوستان عزیزم عرض کنم، یعنی ذهنیت اینقدر قوی باشه که وقتی اومدی با سیستمت بیرون اصلا احساس نکنید اولا وزنه تو دست من، الان اینا تو دستم خدا شاهده، یعنی اینا رو اصلا احساس نمی کنم وزنشون، اینا تو دست من هست ولی احساس وزنی تو دستم نمی.
چون کل انرژی ما میدم به دازین که دازین من راهنمایی کنه در این محیط به این گستردگی. ببین 360 درجه محیط بکر دست نخورده فقط برادران ایتالیایی 1340 تا 45 اینجا دست به حفاریایی زدن که اونم نوش جانشون و لیاقتش داشتن و بردن در هر صورت. ولی اینی که بگیم بردن مبحث بردن کلی نیست، چون 95% از اشیاء ایران دست نخورده است. 5% از اشیاء به صورت تصادفی یا حرفه‌ای کشف شده، بقیه سر جاشون هست با قدرت. در هر منطقه ایران هستید بچسبید به این کار و زندگیتون رو متحول کنید. دوستان عزیز با ما باشید. دوستان عزیز، حفظ حالا پایه ها مقاوم هستن، ولی کلا برنج فلز نرمی هستش و ضربه میخوره. سعی کنید اگر از جایی افتاد دهانه های ورودی آنتن آسیب نبینه. اگر آسیب اندید شما خیلی حرفه‌ای با یک سوهان بسیار بسیار ریز یا با سنباده نرم این مانع رو درشون رد کنید، چون اتفاق افتاده و ضربه خورده و چیز. از همه مهمتر آنتن ها هستن. آنتن ها را به هیچ عنوان تحت هیچ شرایطی، یعنی تا یک محفظه، تا یک کیف حملی باتون نباشه، تا یک چیز بسیار محکمی نباشه، دست به جا به جایی دوستان عزیز نزنید تحت هیچ شرایط. دوستان عزیز یه چیز دیگه هم که یادم رفت خدمتتون عرض کنم، وقتی یه لوکیشن رو چیز کردید و مشخص کردید، حالا اگر چیز نبود یک اسپری رنگی داشته باشید که با اسپری رنگ ابعاد اطرافتون رو در بیارید که شما با چند متر در چند متر چیز هستید، طرف هستید و باید اقدام به حفاری کنید. دوستان عزیز همینطوری که مشاهده میکنید آرامش خودتون رو حفظ میکنید. هیچ، یعنی ذهنتون دیگه چیزی نیست. شما چی کاره اید، کی هستید، پسر کی، نمیدونم مشکلاتت چیه، اهل کجایی، اینا مسائلی هستن که اصلا محو میشن خود به خود با قدرت دازی. ما آنتن گذاریامون رو انجام میدیم. امروز گفتم امروز مبحث کلیدی هستش دوستان. این مبحث شاید اصلا بازم تکرار کنم، ولی شاید دیگه با این ظرافت نشه بگم و هی اشاره کنم. ببین دوستان عزیز، بعد از بازم گفتم اصلا نحوه آنتن گرفتن این نیست که شما بیایید بالا دستا بذارید پشتش. شما همین جایی که دستاتون پایین هستش مثلا یه سنسی کردین، همین پایین دیگه باید مسلح بشید و دستتون پشت آنتن قرار بگیره. وقتی اومدی بالا بفرما. من اومدم الان بالا و میخوام رو به سمت این 3 تا درخت کهنسال مثلا بزنم. ببین دوست من، خب این یه اشاره کلی به دستگاه زدن هستش. ببین بازم دوستان به یه دلیلی دارم اینجا خدمتتون عرض میکنم، میخوام شما یه تکنیک رو اینجا یاد بگیرید. دوستان اینجا رو داشته باشید، شما با توجه به دهنه آنتن فکر میکنین در این محیط باستانی با توجه به دهنه 2 آنتن در چند متری هدف هستیم. اینا بحثایی هست که داریم یه شرح کوتاه میدیم که بریم رو اصل مطلب. شما باید این قدر حرفه‌ای باشی که با توجه به دهنه 2 آنتن که از نوک آنتنا رو باید دقیقا در نظر بگیری، نوک دهنه 2 آنتن چقدر با هم فاصله دارن، فاصله تا هدف پیش بینی کنی. ما الان من میدونم اینجا من در 400 متری 500 متری هدفی هستم که همین الان میتونم حدس بزنم و مستقیم راه بیفتیم بریم اونجا، ولی خب اینو میذاریم برای بعد وارد بحث فوق حرفه‌ای نقطه زنی و عمرگیری. دوستان عزیز من الان یعنی قضیه کابلم حتی افرادی که ادعاشون میشه، اصلا من خود بنده ادعا میشه یا شما یا هر کسی دیگه، کسی هم که ادعاش بشه باید از کابل استفاده خوب و بهره‌مندی کامل رو ببره جهت تجمع بیشتر امواج و خروجی امواجی که انرژیایی که ساطع میشه. شما راحت با
دازینگ میگیری. یه عده از دوستان سوال میکنن ما از مس استفاده میکنن. دوست عزیز من، مس یک رسانه است، رسانه الکتریسیته است. برنج یک گیرنده امواج تشخیص میده در هر سطحی، در هر برد. شما 1 کیلو طلا، 1 خزانه طلا، نمیدونم اصلا 10 گرم طلا در هر چند صد متری باشه، با دازینگ عین آب خوردن میزنی به دل هدف که اصلا خودت هم باورت نکن. خب دوستان، ما اومدیم و شروع کردیم به زدن و شما فکر کنید که ما نقطمون رو پیدا کردیم. شما فکر کنید ما در اینجا مثلا نقطه کاری ماست. خب ما طبق پیرو صحبت ها و پارت های قبلی ما ابعاد رو زدیم، اصلا دقیقا ابعاد کارمون رو با حوصله به دست آوردیم. این حوصله که میگم یعنی حوصله بی نهایت، نه 1 بار 2 بار. من یک نقطه یا که میخوام بگیرم، یعنی باور بکن بیش از 10 بار اون نقطه رو میگیرم تا مطمئن بشم، خطاهامو برطرف میکنم، بعد اقدام میکنم. خب ما فکر میکنیم الان طبق یک علامت گذاری مختصر فکر میکنیم مثلا 2 در 2 ما یه محیط رو گرفتیم، یک قبره، حالا نه اتاق 5 در 4، هر چیزی تو ذهنتون هست. ما برخورد کردیم و ابعاد رو به دست آوردیم. الان من میخوام یک لوکیشنی بدم به دوستان. ببین مثلا شما فرض کنید این یه گوش از کارمون هستش، اینا همه حدسیاته. این یه جهت کاره، این یه جهت دیگه کاره. ببین دوست من، اینا رو که دارم میگم با دقت داشته باش. این 2 جهت، این یه جهت دیگه کارمون هستش. ببین هم یه جهت، اینا تمام حدسیات، گمان زنی و حدسیات. خب و اینم یک نقطه دیگه. درست؟ شما لوکیشن کار رو به دست آوردید و احساس کردید. حالا اگر مثلا من میگم یه اسپری رنگی داشته باشید، به چه دلیله؟ به دلیل اینکه ذهنت آقا این گوشهای کار رو وصل کن به هم راحت. حالا اگر خاکستر، آتیشی، گچی چیزی هست بریز، ولی اسپری یه خط بکش و لوکیشن حالا مستطیل، لوزی، هرچی هست به دستش بیار و بعد از اینکه لوکیشن رو به دست آوردی چند دقیقه استراحت میکنی. چند دقیقه که استراحت کردی، لوکیشن هم به داد، شما از لوکیشن به فاصله 5 متر دور میشین. 5 متر میشماری، از لوکیشن دور میشی. حالا اینا حدسیاته، من میگم 5 متر، نه حالا 5 متر دور نشه، ولی شما 5 متر رو حتما با دقت در نظر داشت. دوباره یک دستگاه نشسته رو زانو و یک دستگاه رو حالت ایستاده میزنی. هر 4 جهت باید سرعت برگشت و سرعت واکنش یکی باشه. شمال، جنوب، شرق، همه سرعت ها باید به یک حد باشه تا شما را دیگه از شک و چیز دودلی در بیاره و مطمئن باشه. یعنی رو به هر 4 جهت اصلی که میزنی سرعت واکنش باید عین هم باشه. اینجا شما بعد تصمیم آخر رو میگیرید، وارد حدوداً لوکیشن میشید، بعد دوباره از نوک لوکیشن یه دستگاه میزنید، اینجا میاد دیواری به ما میده. حالا ببینید جالب، خیلی جالب، ما یه لوکیشن الکی اینجا طراحی کردیم. آثار تمدن اینجا ببینید، آثار تمدن، کوزه های رنگی، کوزه های با لعابای مختلف اینجا هست. حالا بعضی از دوستان میگه آقا واکنش روی سفال داره. این دشتی که اینجاست، این دشت نامی که اینجاست پر از سفال، ولی من یه نقطه رو از 400 متری الان تشخیص دادم. اصلا ذهنتون رو از دنیای سفال، استخوان، زغال و مواد معدنی بیارید بیرون، ذرات، واکنش خودتون انشالله میریم جلو بهتر متوجه میشید و بهتر میدونید چه کار باید بکنید و هدف. وقت یه تیکه شیء از دل خاک بیرون بیاری، بعد متوجه هستی که تو ذهنت ثبت میشه این لیزر که چطوری این واکنش انجام شد و شما چگونه تونستید پیروز بشید. خب دوستان، ما میریم رو بحث نقطه زنی. ما وارد شدیم و حالا فرض کن 4 جهت و قفل سینه رو ما اینجا به ما داد. خب قفل سینه رو ما گرفتیم، قفل سینه مون هم دقیقه. الان مبحثی که پیش میاد برای خیلی از دوستانی که کامنت میذارن ما با ما در ارتباطن، بحث عمق گیریه.
حالا لوکیشن رو میشه نیم متر این ور نیم متر اون ور هل بدی که خطای دازور بیاد پایین، میشه، کار شدنیه. ولی عمقگیریه که روی اعصاب و روان طرف تاثیر میذاره و نمیذاره کارشو به درستی انجام بده. خب چی کار میکنیم دوستان؟ ما در یک فضای دقیق لوکیشن که قرار گرفتیم به 3 نمونه عمل میکنیم. ببین دوست عزیزم، یا شما که فرد مبتدی هستی 20 سانت 30 سانت به این اضافه میکنی به ابعاد کارت، هر دو طرف طول و عرض را به علاوه 2 میکنی و به اضافه هم میکنی، تقسیم بر 2 میشه و عمق حدوداً به دست میاری با یک اختلاف بالاخره حالا کم و زیاد که دیگه اون حین حفاری دیگه باید پشت کار بگیری و با دقت پیش میری. خب نکته بعدی که خیلی مهم هستش این نکته است که ما آنتن چپ رو روی زمین میذاریم. ما هنوز به اون نکته طلایی اشاره نکردم و گفتم امروز یک نکته طلایی داریم، جهت عمقگیری که برای دوستان بسیار کارشون رو راحت میکنه. خب حالا ما یه عمقگیری داریم، ما آنتن دست چپمون رو میذاریم رو هدف، شستمون هم دقیقاً پشتش و شروع میکنیم. ببین دوستان، ارتفاع از آنتن دست راست تا کف این حساب نمیشه که اینم بندازی رو عمق از جایی شروع میشه که آنتن دست چپ اتصاله، یعنی از نوک آنتن دست چپ که اتصال رو نقطه دیگه عمق حساب میشه. الان من لوکیشنم 4 گوشش معلومه و وسط لوکیشنم وایسادم. خب من آنتن وسط، انگشت پشتش و میام بالا، به ازای چون دشته، چون محیط خاکی هستش، دشت هستش، به ازای هر دور خلاف عقربه ساعت 1 متر دوستان عزیز، 1.5 متر، عذر میخوام، 1.5 متر در دشت ها و 1 متر در مناطق صخره. حالا این 2 دور زد 3 متر، 1.5 دور زد 1 متر، 1.5 دور زد 1.5 متر، 2 دور زد 3 متر، 3 دور زد، اینطور حساب میکنید تا برید بالا. دوستان بحث نقطه زنی با این روش نیاز به تمرین و ممارست داره. یعنی شما باید خیلی چیز باشه، یک لحظه دستتون پایین باشه، خب این آنتن اصلا معلوم نیست، میاد خودتون رو گیج میکنه. آنتنتون بالا باشه، خب اصلا معلوم نیست چیکار میکنه. برای دست باید اینقدر طبیعی باشه. ببین الان من طوری گرفتن که ثابت وایساده، این نشان دهنده اینه که بنده در بهترین حالت روحی روانی و تعادل جسمی روی هستم و دستم ترازه. مهمترین از تراز بودنه که باعث میشه شما کارت انجام. الان شرکت های جدید اقدام کردن به نصب تراز روی دسته ها. خود دوست من کسی که میخواد بیاد تراز رو ببینه، تراز باید با ذهن انجام بشه. تا من بخوام بیام تراز رو با دستام چک کنم، خود تعادلم به هم میخوره، نمیدونم دنبال چی میگردم. شما باید تعادل دستا و تراز بودن از ذهنتون انجام بده که دیگه یک بار دستتون اومد بالا. ببین دوست عزیز من رو به درخت دوباره میزنم، یک بار دستتون اومد بالا کار تمام باشه، من دیگه نیازی به تراز ندارم. ببین سرعت ها مساوی، سرعت مساوی ها در نظر بگیر. اگر یکیش زود و یکیش دیرتر جابجا شد، این خطای منه، خطای دستگاه نیست. متریال خوبه دیگه، ما داریم بهترین متریال رو به دوستان معرفی میکنیم. میخوایم جلوی هزینه ها رو بگیریم، میخوایم دوستان راه میونبر هستش دازینگ، سریعتر به مطلب برسن، بهترین نتیجه رو بگیرن و بهترین امکانات هم در اختیار خودشون بذارن در کمترین زمان، در کمترین فرصت، چه از لحاظ مادی چه از لحاظ وقتی، سریع به نتیجه برس. دوست من شما یه پهنه‌ای به این گستردگی، به این بزرگی، من الان دستگاه زدم میگم 400 500 متری یه شیئی اونجا هست، یه خبرایی اونجا هست. خب کدوم دستگاه میتونه مثلا تا لب همین زمین باستانی که من هستم تا لبشو، تا دم جلوتاشو یهو به من بده؟ با این جابجایی‌ها و با این برو و بیا و این همه عقب و جلو کن، هیچ، یه وقت از دست میره. دوستان عزیز گفتم بازم میگم، دستگاه بخوای دست چپت روی نقطه قرار بگیره، دست راست بالا، باید به حدی تمرین کنی که دست رو بتونی یعنی تراز نگر داری. وقتی دست تراز نگر داشته شد، خود انرژی شی شروع به برگشت آنتن بر جهت خلاف عقربه های ساعت میکنه. حالا یه عده از دوستان میگن آی تماسی ما دستمون مثلا میگیریم راست
جهت عقربای ساعت برمیگرده. خب من الان همین کارا میکنم. بفرما. خب دوست عزیز من، بس گرفتن دسته. اگه دست تراز نباشه اصلا هم برعکس خیلی عقربای ساعت میچرخه، هم جهت عقربای ساعت میچرخه و این شما را گیج میکنه. این نیاز به ممارست داره، این نیاز به تمرین داره که نقطه یابی کنی. نقطه یابیت هم گفتم نترس از مکان. مکان 2 در 2 بود، نیم دیگه بهش اضاف کن، بکن 2.5 در 2.5. مکان به داد 4 در 4، 4.5 در 4.5 محاسبش کن. چون این خطا بین دازورا پیش میاد، به خصوص افرادی که توی هیته تازه دارن فعالیت میکنن و وارد شدن. و دوستان خواهش میکنم با عجلم تصمیم نگیرید. نقطتون رو پیدا کرده، برو استراحت کن، ریلکس شو، 10 دقیقه و نیم ساعت، اصلا یه روز بعد بیاد بزن. دوستان با ما باشید در ادامه. عزیزانم، خدمت دوستانم یه نکته کلیدی هم هست. من بارها باد اینو طی پارت های پشت سر هم، چون رو به زمستان داریم میریم و الان هم که پاییزه و سرما دیگه شروع شده، اینو باید خدمت دوستان من بگم. تنها موقعی که از دازینگ شما نباید استفاده کنین زمان رعد و برقه. ببین دوستان، این نکته شوخی بردار نیست. برداری دازینگ تو رعد و برق ببری بیرون، یعنی دازینگ تو رعد و برق با مرگ آدم طرفه. هیچ که نباید چنین اشتباهی کنه و در زمان رعد و برق اقدام به آنتن زنی کنه، چون هر دو آنتن راحت، چون باریک هستن، چون خودتونم بالاخره کفش پوشیدین و هیچ ارتی هم به زمین نیستین، عین آب خوردن هزاران ولت برق وارد بدن میشه، راحت آدما میکشه. خواهش میکنم دوستانی که در حیطه دازین کار میکنن در زمان رعد و برق تحت هیچ شرایطی اصلا بیرون نرن. حتی اگر بهترین گنج هخامنش و ایلام و ساسان و حالا بگیم سلوکی اشکانی باشه، دیگه اصلا بیرون نرو، بذار هوا خوب بشه بعد. خب دوستان عزیز، یک مطلب دیگه هم اینجا باید خدمت دوستان عرض کنم. خیلی از دوستان از ما تقاضاهایی دارن که خودتون دیگه درک میکنید. ما هدفم اینه که یک آموزش فوق حرفه‌ای به دوستان بدم که بیفتن جلو، ولی در حد توانم چشم، تا جایی که قانون اجازه بده، تا جایی که من در خدمتتون هستم و محدودیت ها را رعایت کنم. خود شما میدونید که من درگیر یه سری از محدودیت ها هستم. من که نمیتونم بیام اینجا در یک عمق 5 در متر 5 در 5 دستگاه به من عمق داده، بنده بخوام بیام حفاری کنم. این هم از لحاظ قانونی امکان پذیر نیست، هم بالاخره خوب نیست، عواقب خوبی نداره و از دوستان خواهش میکنم این مسئله رو درک کنن. ولی من در خدمتشون هستم در جاهای خاص، در جاهایی که چیز مسلط باشیم، جایی که بتونیم یه چیزی ارائه بدیم به دوستان. ولی اینی که دوستی میفرمایه کامنت برا من گذاشته مهندس در عمق 4-5 متری، خود دوست عزیز من در عمق 4-5 متری عیناً بخوام یک کفاری هم بزنم، اولا با دست انجامش نمیدم دوست عزیز من. نیرو هم داشته باشم، بهترین رفیقام داشته باشم، من حتما از ویل مکانیکی استفاده میکنم. اینا شرایطی که دوستان خواهش میکنم ما را مثلا یه حالت چی بگم، نباید کل کار فدای یک اشتباه یا یک خدمت شما هستم مسئله حاشیه‌ای کنی. یه مسئله حاشیه‌ای که نباید کل کار رو ببره زیر سوال. حالا من اگر یه متراژ زیادی داشتم، خب نمیتونم بیام 3 در 3 حفاری کنم. میتونم عین آب خوردن، من گفتم من فیلم بذارم که دوستان مشاهده کنن، خدا شاهده، یعنی بدون هیچ تعارفی باید جایزه اسکار به من بدن که با چه قدرتی تونستن تو سفت‌ترین خاک، تو فشرده ترین خاکی که هر که بیاد فرار میکنه، میگه اینجا هیچ خبری نیست، من زدم به خود دل هدف، یعنی زدم روی کله هدف، نه 5 سانتی نه 5 سانتی، در یه دقت در عمق بسیار بالا. خب نمیشه بعضی از فیلم ها رو بذارید دوستان من. خواهش میکنم با من اینجا به کمک من به شما، به کمک شما نیاز دارم. اینجا هوا منو داشته باشید و منم درک کنید که انشاءالله بتونم این علم بی‌نظیر رو با آخرین تکنیکاش در اختیارتون بذارم. میریم روی لوکیشن کارمون که الان شروع کنیم به اون نکته های کلیدی که قولش رو به شما داده بودم دوستان،
این نکته خیلی ریزی هستش و اتفاقا باید دل جرأت و شهامت هم داشته باشی. من اینم مدیون یکی از دوستامم که از همکاران بود و دمش گرم که این تکنیک هم بالاخره باید یادی ازش کنم و بدونم قدر شناس باشن. کسی چیزی با آدم یاد داد، با آدم قدر اون داشته ها و دانسته هاشو داشته باشه. دوستان میریم رو لوکیشنمون که اون نکته کلیدی هم برای شما عرض کنم. نکته کلیدی که دوستانی که میخوان رو عمق زنی با کمترین یعنی مشکل روحی روانی و دستپاچگی بتونن عمق بزنن، این روش سوم روش بسیار بسیار مهم و مهمی هستش که شاید برای اولین بار هست در جهان کسی ارائه میده. نه اصلا شایدی وجود نداره، برای اولین بار هستش تو جهان دازور علی با کمک دوستش این تکنیک رو دارم به شما ارائه میدم که عزیزان من این از زیر درخت هم رد شدین، چوبای پاییز دیگه میریزن، برگا و بلوطا و شاه بلوطن اینا تمام ریختن رو سرم. دوستان عزیز گفتم این تکنیک خیلی مهمی هستش ولی راحت. به چه دلیل راحته؟ چون دیگه شما نیاز ندارین که آنتن دست چپتون رو بذاری رو زمین بعدی رو هوا باشه و شما رو به درد سر بندازه. با حرکت منظم و خیلی حرفه‌ای و آرام شما شکل میگیره این عمق زنی. این عمق زنی دقتش به حرکت ها و گام های محاسبه شده شما هستش. یعنی اگر یک لحظه اشتباه کنی مطمئن باش اونم اشتباه زدی. بذار همین اول کار بگم. پس به قولی مثالای معروف، یه لاک پشتی راه رفتن بعضی موقع خودش امتیازایی داره که خرگوشی رفتن نداره. دوست عزیزم وقتی لوکیشن کار به شما داد و شما قفل اول ببین دارم اشاره شروع شده اینجا دیگه بگیرید دارم چی میگم. اینا یک بار نه 10 بار به ذهن مبارکتون بسپارید. ببین دوست عزیز ما زدیم و با مدیتیشن کامل، با ریلکسی کامل، با استراحت کامل و با تمام جزئیات ما تونستیم نقطمون رو پیدا کنیم و خیلی هم خوشحالیم. منطقه باسانی است. اولین بازخورد آنتن رو محاسبه میکنید. اولین ضربه در، ببین این اولین ضربه در اینجا میشه، اینجا هم میشه، متوجهی؟ ولی شما اولین ضربه در محاسبه میکنید. ببینید اولین ضربه در اینجا هستش، درسته؟ یک علامت گذاری میکنید. حالا ما میایم روی لوکیشن مونسن، ما اولین ضربه در روی خط لوکیشن مون هست. مثلا من یادم رفت وگرنه اسپری رنگی داشتم میوردم گرفتم برای همین کار، متاسفانه یادم رفت تو ماشینه. ما اولین برخوردمون اینجا هست، اینو تو ذهنمون میسپاریم که کجا هستش و همینطوری که داریم ادامه میدیم و حالا شما فرضی ما میایم داخل، به عمق هدف زدیم و روی اجناس هستیم، قفل سینه رو داریم، آروم آروم داریم میریم بیرون و اینجا روی این لوکیشن بعدی مثلا قفل ما باز میشه. حالا ما برای اینکه بهتر مسئله رو توضیح بدیم زاویه کار رو، ابعاد کار رو یکم بیشتر میکنیم که دوستان بهتر متوجه بشن. ببین ما اینا رو میگم که دوستان یک به یک این مطالب و الکی نیست، اینا فرمولای میلیون دلاری هن. هیچ که مجانی در اختیار کسی دیگه قرار نمیده. اونم دازور علی هستش که به راحتی، چون من بالاترین امتیازات و کیهان ارسی کمک کرده با ایدازینگ و هر چیزی که باشه و نباشه رسیدم، نیازی نیست و همه تکنیک ها رو مجانی در اختیار کل کشور عزیزمون ایران و سراسر کره خاکی میذارن که کل کشورهای اروپایی، آمریکایی، ژاپن همه هم لذت ببر. من دیگه کل کشورهای باستان، مصر بگیر، عراق بگیر، سوریه بگیر، هر جا. خب شد چی؟ اینجا قفل اولمون اومد و حرکت کردیم. این عمقگیری برای اولین باره. میایم جلو، اینجا مرکز هدف و همینطوری که رد میشیم میایم دوباره رو دیواره هدف. خب میای از نقطه‌ای که قفل اولت شروع شد، میای از نقطه‌ای که قفل اولت شروع شد بیای برعکس. ببین برعکس دوست من،
عقب عقب یه سری باید راه بری. اینجا اولین قفلته، درسته؟ هی میری عقب، بالاخره میاد رو قفل سینه، میاد رو قفل سینه، میاد رو قفل سینه، میاد رو قفل سینه، میاد برمیگردی تا لحظه ای که آخرین ضربه در تو دستت میخواد اتفاق بیفته که دیگه میخواد بگه از مکان دور شدی، مثلا از تو 2 متری. یعنی اینجا این دیوار اگر لوکیشن ما بگیریم، فرض کن رو این دیوار عمق اینجا آخرین ضربه در ما اینجا داشتیم. اینا میگم برای اولین بار از دوستان، شوخی بردار نیست که خودتا به دردسر بندازید. این تکنیکی که من آنتن چپ میزنم، آنتن راست بالا، این تکنیک بسیار بسیار مهمی هستش و نیاز به ممارسات و تمرین داره. حرفه‌ای میشه، آقا همه یاد میگیریم. ولی خب این راحت ترین راهه. شما از عقب برمیگردی از اولین نقطه، شاید نقطه هم 20 سانت بیرون ضربه در بده. این لوکیشن رو ببین، ما الان این لوکیشنمونه، شاید اصلا اولین ضربه در اینجا باشه، اصلا خود دیواره بزرگ باشه، دیواره اینجا باشه، دیوار بیرون اینجا باشه. خب شما 30 سانت میذاری رو کار دیگه، جبران میشه. شما اولین ضربه درت اینجاست، درست؟ ضربه در مثلا آخرت اینجاست. شما اینجا که دیگه عقب نه جلو، شما میای عقب رو قفل سینه قرار میگیری. بازم عقب آروم تا باز بشه و آخرین ضربه در به شما میده. طول بین این ضربه در و ضربه در اول عمق کار شما حساب میشه. دوستان به این میگن تکنیک میلیون دلاری. اینا کجا دوستان شنید؟ من اینم بازم میگم، مدیون یکی از دوستان هستم در خوزستان بزرگ و متمدن که دارای تمدن بسیار غنی هستش و دمش گرم که با ما بود و حواسش جمع بود. ببین نقاط ریز رو باید دقت کنیم. مشورت در هر کاری عالی هستش. دوستان مشورت کن با رفیقت، نشستی آقا لوکیشن چیکارش، آقا کارش چیکار، آقا چیکار کنیم. ولی خواهشاً همیشه ابعاد کارتون زیاد باشه، هیچ وقت ابعاد کم نگیرید. ابعاد کم بگیرید، حرفه‌ای ترین دازر هم باشه شاید به اشتباه بخوری، شاید نه 80%. پس لوکیشن کار همیشه کمترین حد 1.5 در 1.5. من برای آب، برای رگه های معدن اینا رو هم توضیح میدم که مثلا یه روز خواستیم معدن رو پیدا کنید چیکار کنید. بالاخره آبم دوباره یه پارت دیگه میذارن که دوستان لذت ببرن. ما تو همون باقی که رفتیم 2 اینچ و نیم آب در آوردیم. 2 اینچ و نیم شوخی بردار نیست، در باقی که نزدیک به خوش شدن بود. دوستان پس دوباره یک نکته تأکیدی، الان میتونید تو فیلم عقب و جلو کنید و بگیرید من چی میگم، ولی من دوباره لازم میدونم یه بار دیگه به شما بگم. شما وقتی لوکیشن رو گرفتی، خب لوکیشن به شما داد این قفل اوله، خب برمیگردی لوکیشن تمام است، برمیگردی میای اینجا میبینی اینجا قفل اولت. آرام میای مرکز در، میای بیرون تا ضربه در بعد، آخرین ضربه در. بین اولین ضربه در تا آخرین ضربه در متر میکنیم و این عمق دقیقه با خطای محاسباتی بسیار کم عمق شما حساب میشه که شما میتونید لذت ببرید و خیلی راحت بدون هیچ گونه دردسر. این دیگه تکنیک های سخت نداره، چون نگرداشتن دست بالای سر نیاز به کنترل شدید داره که دست در بهترین حالت. ببین من 60 رو برداشتم، اصلا 60 اینجا وجود نداره. ببین دوستان من 60 رو برمیدارم. ببین تا صبح که وایسام دستگاه همینطوره، چون عمق اینجا وسیله اینجا وجود نداره، عمقی نیست. باد بیاد باد نیاد، ولی اگر دستم یه ذره بیاد پایین، ببین اگه دست من یک سانت هم بالا بشه دوباره خلاف. پس باید دوستان راستی یه چیزم بهتون بگم، اگر با سرعت اینطوری هم یک عمقی گرفتیم بدونید دستتون ایراد داره. عمق در یک حالت بسیار روان انجام میشه، برگشت آنتن. حالا دوستان این نکته ای که من اینجا بهش اشاره کردم، از ابتدای قفل اول تا انتهای قفل برگشت حساب میکنید. برگشت آرام با گام های آروم، یعنی هیچ عجله نکنید. گام آرام. عجله کردن یعنی اینی که شما تو تیراندازی بخوای عجله کنی، خب 100% خطا میزنی، فرار کنی نمیشه بزنی. ولی آرام بری، شاید
70% به هدف زدی. خب دوستان پس چی شد؟ آرام حرکت کردن، گام به عقب، گام برداشتن به عقب و آرام آرام حرکت کردن کلید کاری هستش که این کار شوخی بردار نیست و امیدوارم دوستان لذتش هم ببرن. شما میتونید هر سه طریقه عمق زنی ها اصلا به چالش بکشید، اونم محاسبه کنید، اینو محاسبه کنید، این سه تا نوع عمق زنی ها محاسبه کنید. هر کدوم از عمق زنی ها به دل شما نشست، با سیستمتون مچ بود، با ذهنتون هماهنگ بود دیگه، از اون به بعد با اون نوع نقطه زنی و عمق گیری کار انجام بدید که سریعا به نتیجه دوستان برسید. دوستان با ما باشید عزیزان من. دوستان گلم، در این پاییز زیبا که بهش میگن پادشاه فصلها پاییز، ما با یک زیر درخت شاه بلوط هستیم که چقدر شاه بلوط بهش زده و دنیایی یه مقدارش هم که رسیدن ریختن پایین این درخت که پاییز رو نوید میده. فصل تغییر، فصل تغییر در زندگی، در کار، در فکر، در تفکر، در هر چیزی که شما فکرش کنید. فصل تغییر، در بهترین فصل زمان قرار دارید. یعنی طول سال پادشاه فصلها شوخی نیست. بهترین هوا، بهترین موقع برای کار کردن، برای حفاری، برای لذت بردن، برای کار، چون همه چی اوکی هستش، دما، هوا، همه چیز، هر چیزی که تو ذهنتون هستش اوکی هستش و امیدواریم اینا رو رعایت کنید. دوستان عزیز، نکته ای که باید اینجا هم باید حتما براتون بگم دوستان، خواهش میکنم، این منطقه باستانی هستش. اگر شما ببین اینا درسه، شما منطقه باستانی، نه نقطه، نه یک زمین باستانی، منطقه بهتون میگن این منطقه باستانی هست. شما منطقه باستانی ها دوست عزیز من از فاصله 500 متری بزن منطقه باستانی، ببین قاطی نکنی مسائل. نقطه باستانی نه، مکان باستانی نه، منطقه که طول عرض زیاد باشه. منطقه وقتی طول عرض زیاد باشه، شما بیرون حریمش قرار بگیری، یه آنتن که بزنی با یه آنتن کل محیط رو به شما میده و شما متوجه میشید که با چه محیطی طرف هستید. بعد گام به گام میای جلو و تفکیکش میکنید. چون دوستان عزیز اگر وارد یک مکان باستانی بشی، دقیق بری وسطش وایسی، دستگاه شما سازه ها رو داره میگیره، اشیا هم داره میگیره، اشیاء خرد میگیره، اشیاء زیاد هم هست که ایجاد مزاحمت میکنن. پس این نکته خیلی کلیدی هستش. از فاصله دور همیشه مکانها رو بزنید و بیاید نزدیک تا بتونید مثل صفحه شطرنجی شروع کنید به زدن و تک به تک. چون یه دوستی چند روز پیش کامنت زیبایی گذاشته، گفت آقا علی من توی مکانی هستم باستانی هستش، اصلا دستگاه شروع کرده به گیج زدن. من بلا فاصله، یعنی ایشون حرفش صحبتش مبارکش تموم نشده بود، من فهمیدم که ایشون درون منطقه است و منطقه الان سیستم آلوده داره بهش نشون میده. بنده خدا تمرکز اون چنانی نداره که بتونه بیشترین حجم رو بگیره. دستگاهش گاهی به سمت چپ، گاهی به این سمت، گاهی به این سمت و همینطوری داره رد میزنه براش. ولی ایشون چون کم تجربه است نمیتونه بین اینا تفکیک قائل بشه. پس چه کار باید کرد؟ باید از فاصله دور، مثلا ما از 500 متری بالا ما شروع میکنیم به زدن این منطقه، مسیرامون رو که پیدا کردیم میافتیم تو مسیر و خطی عین صفحه شطرنج، طولی عرضی یک به یک میزنیم. این که شما بیای وارد این مکان باستانی بشی و من الان مبحث آموزشی هست، من این که الان دارم اینجا به شما میگم در فاصله 400 متری من یک شیء هست، من اینجا منطقه است میشناسمش که میگم. من اگر منطقه ناشناسی باشه، استان فارس، خوزستان، لرستان، همدان، شهر ری، نمیدونم آقا مشهد، تبریز، اردبیل، هر جایی باستانی، شمال کشور، شهر سوخته، هر جا باشه من میرم در فاصله 400 متری 500 متری وای میسم، منطقه ما میگیرم ببینم ابعاد منطقه من با چه منطقه ای طرفم. شما با توجه، شما مثل این که یه لیزر تو دستتونه، شما مثل این که ماهواره داره برای شما محاسبه میکنه. شما وقتی دهنه آنتنتون رو گرفتین اینجا رد داد،
و اومدین اینجا گرفتین با دهنه این قد مواجه شده، شما میفهمید که با توجه به دهنه آنتن همینجا با دید بصری نگاه میکنی، میبینی اونجا تو روز، البته تو شب دیگه باید حرکت کنی تا اینا رو تک به تک ببینی، ولی تو روز میشه ابعاد محیط ها بگی خب محیط یه قسمتش اون سنگه هست یا اون درخت هست که اونجاست، یه تیکش هم این تپه است که اینجاست. یعنی دقیقاً دازینگ محیط باستانی ها به این شکل میگیره با ابعاد این همه دهنه دوتا آنتن باز. دقت کنید روی دهنه های آنتن، ببین این من آوردن که دوربین عمدن آوردن پایین که دوربین دوباره ببینه، در این حد دهنه آنتن باز میشه که به شما محیط باستانی میده. بعد شما میرید جلو، هرچی برید جلوتر دهنه کوچکتر میشه چون وارد نقطه ها میشید، یک به یک نزدیکترین نقطه رو به شما میده، بعد دومی، بعد سومی، چون نقطه ها. حالا شما اگر وارد فرض کن یک مقبره رفتید تو دل باستان، وارد یک بهشون به اصطلاح میگن مقبره های خورشیدی، پراکندن اصلا مثل خورشید از هر طرفی هستن، این شما را 100% به اشتباه میندازه. بهترین راه اینه که از این فاصله بگیرید، از این نقطه بزنید، وقتی آماده شد مرکز هدف رو پیدا کردید، فهمیدید بیشترین قدرت دستگاه کجاست، بعد از هر 4 طرف میزنید و آروم آروم نکات یک به یک مثل اتاق، اولین اتاق، دومین اتاق، سومین اتاق، دیگه مثل بحث ریاضی پیش میاد. اینجا هستش که شما باید دیگه دوباره با حوصله یکی آروم آروم نقاطا پیدا کنید و از بغلشون رد بشین. دوستان عزیزم، دوستان خواهش میکنم این نکاتی نیست که در هر کتبی یا در هر سایتی شما راحت بتونید بهشون دسترسی داشته باشید. اینا حاصل 30 سال تجربه خفن و شدیده که ما در اختیار شما میذاریم بدون هیچ گونه چش داشتی. من تمام دوستان زنگ میزنم از ساعت 9 صبح 10 صبح، مگر ساعتایی که در حال فیلم برداری باشیم یا سر کار باشیم یا تو پروژه کار داریم، وگرنه من همیشه پاسخگوی دوستان هستم و همه این مطالب هم توضیح میدم، هم راهنمایی میکنم. هیچ چش داشتی هم ندارم، به کسی هم نمیگم یک قرون بریز به حساب که من اینا بگم، من اصلا نیستم و این علم به صورت کاملا مجانی در اختیار دوستانی که واقعا عاشق دازینگ هستن و قدرت دازینگ رو درک میکنن قرار میدم. پس دوستان خواهش میکنم رو گام برداشتناتون دقت کنید. گام برمیداری، اصلا میخوای راه بری هدف جلوت آروم راه برو، میخوای عقب راه بری دنبالت که نکردن آروم برو تا آنتن مثلا شروع کنه باز شدن، میای جلو آروم بیا تا شروع کنه به قفل شدن. این عمق گیری که من امروز به شما ارائه دادم، این برای اولین بار، نه میگم هیچ وقت در طول تاریخ دازین کسی به این اشاره نکرده. تکنیک هایی که من در اختیارتون گذاشتم تمام تکنیک هایی است که حاصل و آورده خود بنده هستن. این تکنیک هم اینجا جنمش رو داشتم و باید قدردان باشم از دوست خوزستانیمون که این تکنیک بسیار مهمم به ما کمک کرد و در حین کارا با دقت فراوان محاسبه کردیم و بهش رسیدیم. این نکته خیلی کمک میکنه به دوستانی که مشکل دارن، چه در عنق‌زنی با چپ و راست، چون سخت تراز کردن تمرین میخواد. شما باید دستتون طوری تراز باشه که هیچ گونه گردشی به چپ و راست نداشته باشه، مگر اینکه انرژی پایین اونا مجبور کنه به چرخه، اونم برخلاف عقربه ساعت. جهت عقربه ساعت یک کار اشتباه و یک کار خطایی است. ببین دست من اینقدر ترازه که اصلا دستم تکون نمیخوره، یه ساعت شاید من دیگه خوابم ببره این دست تکون بخوره یا بیفته از دستم. دوستان ریلکس بودن، مدیتیشن رو فراموش نکنید و این نکات کلیدی هم که امروز گفتم، نه اینه که امروز گفتم، من بارها دوباره به شما اشاره میکنم، بارها مطالب بسیار زیادی داری که در اختیارتون میذارم. حتی بهتون میگم که بهترین راهی که به یک هدفی بزنیدم چطوری هستش که اینا طی پارت های پشت سر هم خدمتتون ارائه میشه. دوستان امیدوارم این پارت امروز خیلی برای شما کارآمد باشه. برای ما که با شما در ارتباطیم، خود دنیایی از انرژی مثبت هستش و لذت.
ولی امیدواریم اینا را در کارتون، در حرفتون به کار ببرید و موفق باشید. دوستان از لطفتون، از این همه پیام محبت آمیز، از سابسکرایباتون، از بالاخره معرفی کردن کانال به دوست آشنا خیلی ممنونیم. ما این علم رو میخوایم در ایران به سنگ تموم براش بذاریم، میخوایم اینا به اوج برسونیم که ثبت بشه در جهان یک نفر در ایران دازینگ یا در این حد مسلطه و جزئیات و کلیات براش فرق نداره، همه رو در اختیار عموم و بخصوص دوستان کانالی که من خیلی هم ارادت دارم خدمتشون میذارم. دوستان در پارت های آینده با ما باشید با نکات بسیار کلیدی تر. مانا و پایدار باشید تا پارت های بعدی. سپاس از همراهی تک تک عزیزان دلم.